آتیکزاد رحیمی ملت ایران شاه رو مسبب تمام جنایات گذشته میدونه. آیا شما هنوز به او وفادارید؟ من قسمی خوردم در شروع زندگی خدمتی و چون قسم خوردم تا وقتی که پادشاه مملکت هستم من وفادارم. شاهنشاه برای ما فرمانده هستن، من نظامی ام و تا وقتی که شاهنشاه پادشاه مملکت ما و فرمانده ما باشه این وفاداری رو ما بهاش داریم. مهدی رحیمی جان فدای آرمان تو، صدای تو به گوش من همیشه میرسد. مهدی رحیمی تو از تبار میهنی خود منی، رهایی از نظام خوب و بد. ما آب دیده ایم، رنج ها کشیده ایم، از خود بریده ایم تا به حرف تو رسیده ایم. تو نشان میهنی ساده تهمتنی، خون تازه تنی در مقابلت خمیده ایم. آن اهریمنان تیر مردمان، آن ضحاکیان آن دیو و ددان، گرچه در خاک و خونت کشاندن هیچ بر برج نورت نشاندن. ای به خون خفته آریایی، سمبل راه امروز مایی. رحیمی باز با من سخن بگو، مرا بجوی میان قرش دلاوران. رحیمی باز در پرچمم بخوان که این زمان تولدیست بیگمان. در شمال و در جنوب از صبح تا غروب لحظه لحظه های خوب میدمد میان خون تو. تو پر از کاوه ای، تو نجس و لابه ای، ای شهید ما زهی بر درفش لالگون تو. مرد اگر بود و هست مرد مردان تویی، در رگ سرخ خاک خون ایران تویی. گرچه در خاک و خونت کشاندند لیک بر برج نورت نشاندند. ای به خون خفته آریایی، سمبل راه امروز مایی. رحیمی پرده پاره شد، سبو شکست، فرو نشست صدای دشمنان مملکت. مهدی رحیمی کنون صدا صدای توست، برای توست خروش مردم نکوصفت. سال را و ماه را، روز سیاه را، آن تیر راه را با قیام خود شکسته ای. خورشید و نور را، عشق و غرور را، فتح صبور را بر صلابت تو بسته ای. ایران جان گرفت از جان دادنت، ملت آزاده شد در غم مردنت. گرچه در خاک و خونت کشاندند لیک بر برج نورت نشاندند. ای به خون خفته آریایی، سمبل راه امروز مایی.